دفع خون از طریق اعضا به شکل حجامت یا همین قمیزنی خیلی تاثیر بسیار عالی داره در بهبود وضع اونا و درمانشون، به خاطر اینکه این گلوبول ها که دفع میشن بدن نشاط پیدا میکنه و در اصل اکسیژن رسانی به اعضا خیلی بهتر انجام میشه. انجام قمیزنی معمولاً به استخوان جمجمه آسیب نمیرسونه چون معمولاً سطحی انجام میشه، ولی در مواردی که خراشای جزئی رو جمجمه هم داشته به خاطر سفتی استخوان اینها مشکلی ایجاد نمیکنه. ترمیم زخم‌های قمیزنی که معمولاً شکاف‌های گاهی شاید عمیق هم باشه توجیه علمی نداره واقعا، به خاطر اینکه بعد از انجام قمیزنی معمولاً افراد قمیزن میرن حمام استحمام میکنن و بعد هیچ مشکلی پیش نمیاد. این توجیه علمی نداره چرا حالا به این راحتی بدون اینکه عفونتی بکنه یا مشکلی پیش بیاد و قطعا از نظر اعتقادی ما این رو از برکت حضرت ابا عبدالله الحسین علیه السلام میدونیم. این قمیزنی نوع حجامت و حجامت سره که بهترین حجامت ها هست. ما نمیخوام بگیم که بالاخره کار پزشکی است، ما اگر روزه میگیریم روزه را به دلیل فرمان خدا میگیرم، نه برای اینکه موجب صحت و تندرستی. مسائل بهداشتی را ما با مسائل اعتقادی قاطی نمی کنیم. خدا رحمت کند مرحوم علامه امینی را رضوان الله تعالی علیه، صاحب کتاب قیم القدیر، یکی از بزرگان حوزه برای من نقل میکرد، میگفتش که من در کربلا روز عاشورا تو حرم تو صحن مطهر آقا امام حسین ایستاده بودم، تو یکی از ایوان یکی از اتاقا کنار علامه امینی ایستاده بودم. علمای سنی بغداد اومده بودن در کربلا برای تماشای عزاداری. ناگهان هیئت‌های قمزن غرق در خون ریختن تو حرم و بعدم هیئت‌های سینه زنی که از سینه هاشون از زنجیر خون میریخت، سینه زن که از سینه هاشون خون میریخت، علل خدود لاتمات تو صورت زده بودن، صورت و سر و غرق در خون. این عالم سنی وضع کردید آرام آرام مد کنار علامه امینیش ایستاد که میشناختش. به علامه امینی گفت شیخنا هذا جایز، این کاری که نمیکنن جایزه، این کار جایزه؟ علامه امینی فرمودند که ان هذا لواجب، نه فقط جایزه بلکه این کار واجبه. چند سال قبل از یکی از مراجع بزرگ در اصفهان پرسیده بودند که قمه زدن چه صورت دارد. خدا رحمتش کند. جمله خیلی زیبایی گفته بود، هم از مسئله فرار کرده و هم جواب شیوا و لطیفی داده بود. گفته بود این کار عشق است و مربوط به فقه نیست. اما قمه زدن ما در این مدت عمر که 70 سال بیشتره ندیدیم مرجعی از مراجع فتوای به حرمت بده. دلیل حلیت به جای خودش هست. ببخشید بچه رو آوردنش اینجا که دارن قمه میزنن توی روحیش تاثیر نمیذاره؟ نه خب این باید از حالات یاد بگیره که تو عزای امام حسین شرکت بکنه. خب من فکر نمی‌کنم این 10 سالش هم شده باشه با خون دیدن و اینا. نه خب اینا باید از همین بچگی یاد بگیرن که برای امام حسین خون بدن، باید اینجور باشه. یه مسلمان یه شیعه باید اینجور باشه. ملاکی ما برداشتی غربی ها نیست. تو قرآن هم گفته لن ترضی عنک الیهود ولا نصارا حتی تتبع ملتهم. یهود و نصارا هیچ وقت از شما راضی نمیشن مگر اینکه شما به دین اونا درآیید. اگه ما الان قمه زنی بکنیم، بعد سیاه پوشی، بعد سینه زنی، بعد زنجیر زنی، بالاخره اونا دلشون برای دین ما نسوخته، کم کم سانسورش میکنیم. والله چند وقت پیش پرتقاله نشون میداد، کامیونای پرتقاله برمیشن میزدن به هم دیگه، جشن میگرفتن. اونا عشقشون اون بوده، ما هم عشق حسینی اون همینه، مسخره نیست، عشقه. و خود مولا امام حسین سلام الله علیه شاهد است که آیت الله بهادینی خودشون فرمودند روز عاشورا وقتی قمه زنا قمه زدند، دیدم هر قمه زنی خیلی بیحاله، همون ملائکه زیر بغلشو گرفتن. خدایا تو شاهد باش راست میگم، امام زمانم شاهد است که راست میگم. خدا میداند نوری را که من روز عاشورا تو قمه زنی احساس میکنم، به خدا راست میگم، نه در حج یه همچین نوری حس کردم، نه در تدریسم، نه در تحصیلم، نه در آیت الله عظما بهجت سلمه الله تعالی الان زنده است.
او دیگه شاهد نمیخواد چون زنده است. فرمودن وقتی اون آقا یه چیزایی نوشت، مرحوم استاد ابوالحسن اصفهانی فتوا داد، اعلام کرد که هر کسی میتواند قمه بزند واجب از امسال قمه بزند. آیت الله بهجت فرمود اون سال 700 مجتهد در نجف از آیت الله استاد ابوالحسن اصفهانی مطابقت کردن، قمه زدند. منم دیدم، هم میترسم و هم بنیه قمه زدن و هنر قمه زدن ندارم. از طرفی هم مقلد سید بودم، استاد ابوالحسن اصفهانی بودم، نمیخواستم مخالفت کنم، لباس پوشیدم رفتم تو قمه زنا و اون لباس من خونی شده و نشستمش. آیت الله بهجت فرمود لباس قمه زنی خونی را نشستم، نگه داشتم، وصیت کردم، گفتم با من دفع کنید. تو قم تا حتی بعد از انقلاب چند سالی هم قمه میزدن و قشنگ صبح عاشورا میمدن تو خیابونو ظاهر میشن، میمدن تو حرم و حتی تو صحن میمدن. وقت مرحومات رو گلپایگانی فرموده بودن که هر کدوم بودن بیمارستان و پانسمان و باند و دارو هرچی خواستن به عهده من. اصلا محمد شیرازی هم یه همچین برنامه داشتن، تقبل میکردن، کفن میدادند. اینا بچه نبودند، اینا چیز میفهمیدن. علامه امینی چیز حالش بود، استاد ابوالحسن اصفهانی چیز میفهمید، مراجع نجف چیز حالشون بود. ناینی و کمپانی بچه نبودن، پهلوان فقه و اصول و تفسیر و قرآن و معارف بودن، چیز میفهمیدن.